مملکت در دست مشتی خائن و غارتگر است، بس که این ملت خر است. حال روشن فکر بیچاره ز بد هم بدتر است، بس که این ملت خر است. مغزها له شد به زیر سم ملایان قم، وای در عصر اتم صحبت عمامه و تسبیح و ریش و منبر است، بس که این ملت خر است. هر که حرفی زد ز آزادی دهانش دوختند، جان ما را سوختند. حرف حق این روزها گویی گناه منکر است، بس که این ملت خر است. مملکت افسوس برگشته به صدها سال پیش، حرف عمامه است و ریش. گوز من بر ریش هرچه شیخ در هر کشور است، بس که این ملت خر است. خاک شهر قم گمان داری بشر می پرورد، تخم خر می پرورد. زان که هر سو شیخکی بر منبری در عرعر است، بس که این ملت خر است. ما که می دانیم حال شیخ ها در حجره ها، وای بر احوال ما. کستف همدرس ها ما تحتشان دائم تر است، بس که این ملت خر است. شیخ ریگویی که دائم بود دنبال لوات، در پی فور و بساط با فلان پاره اش امروز یک شیر نر است، بس که این ملت خر است. وان که خیک گندهش پر بود دائم از عرق، چون که برگشته ورق پیش چشم ملت اکنون بهتر از پیغمبر است، بس که این ملت خر است. معده هر شیخ چون پر می شود از مال مفت، می شود گردن کلفت. چشم ها انگار کور و گوش ها گویی کر است، بس که این ملت خر است. مملکت نابود شد با نقشه بیگانگان، های ای دیوانگان. ریده بر این مملکت این شیخ پشمالوی خوک، با گروهی کله پوک. هر یکی از دیگری ابلهتر و جاکشتر است، بس که این ملت خر است. می درد دیوانوار این ملت بیچاره را، های خرهای خدا. کشتن این خرس مردم خار حج اکبر است، بس که این ملت خر است. خیش را خوانده امام و مسلمین را امتش، چیست دانی علتش؟ زان که چون خر ملتی زین مفتخور فرمانبر است، بس که این ملت خر است. ای خوشان روزی که بینم جمله را بالای دار، بر درختان چنار. در چنان روزی وطن از هر بهشتی خوشتر است.